اینی که منت مردم رو میکشه مالک شرکت شیائومی. این تصاویر دردناک هم سال 2011 و اون زمان تازه شرکت شیائومی توسط لیجون تأسیس شده بود. مردی خستگی ناپذیر که تونسته بود بعد از سالها تلاش کاری کنه که امروز شیائومی رقیب اصلی هیولاهای مثل سامسونگ و آیفون بشه، مخصوصا گوشی نسخه پوکو اون که در دنیا هم شناخته شده ترن. من نمیگم برندشون خیلی با کلاسه، ولی شیائومی حداقل محصولی ساخته که بسیار پرقدرت، دوربین خوبی داره و ارزونتر و قیمت مناسب تری داره. نکته عجیب اینجاست که شیائومی بعد از حدود 14 سال امروز هر چیزی که برقیه توی دنیا رو میسازه، حتی ماشین، یعنی رقیب اصلی تسلا شده. محصولی به اسم SU7 که به عنوان شاهکار خودروهای برقی ازش یاد میشه. میتونید تغییرات چهره لیجون رو بعد از 14 سال فشار حس کنید. روزی هم که لیجون و 4 تا از دوستاش شیائومی رو ساختن، فکرش هم نمی‌کردن که زمانی برسه که مجبور بشن در سراسر دنیا شعبه بزنن و در حال حاضر هم اولین تولید کننده گوشی در اروپا و دومین تولید کننده گوشی در جهانن. به نظرتون راز موفقیت شیائومی در این چند سال چی بوده؟